برای ملت ما تاجیکان اولین هجوم عرب، چونکه ما دین ما در دوستی بود، آنها آمدن مجبور کردن، کشتن، زنها گرفتن، بعد آدمهای خودشون سرکاراشون ماندن که دین مسلمانی یعنی دین عرب را مجبوری به خلق تاجیک گذراندن. دین مسلمانی یعنی دین عرب را مجبوری به خلق تاجیک گذراندن. دین مسلمانی یعنی دین عرب را مجبوری به خلق تاجیک گذراندن.